پرسش این هستش که چرا فساد هرگز نابود نمیشه؟ وقتی ما صحبت از فساد میکنیم مسلماً با توجه به ساختارهای فرهنگی، باوری و اعتقادی جوامع مختلف، اون چیزی که به عنوان فساد معنی‌زایی میشه، به فهم در میاد و تعریف میشه، خب میتونه در یک جامعه فساد تلقی نشه و در جامعه دیگه فساد تلقی بشه. پس پرسشی که مطرح میکنه که چگونه و چطور میشه فساد رو نابود کرد و از بین برد، این پرسش از این فرض میادش که جوابی وجود داره که چگونگی و چطور نابود شدن فساد رو در خودش در بر داره. این چطور و چگونه فساد رو نابود کردن عملاً یک بازی تاریخی تمدن انسانیت هستش که همواره نه تنها نتونسته فساد رو از بین ببره، بلکه به فساد تداومی و تحکیمی بس پیچیده در همون ساختار پرسشی داده که در جوابهای همیشه بودن فساد خودشو پنهان کرده. پس اینکه چطور و چگونه میشه فساد رو از بین برد، این هیچ چیزی رو نه حل میکنه، نه در واقع جوابی است که بخواد به پرسش پایان بده، بلکه عملاً یک نوع بازی در جواب دادن هستش که همون پرسش رو همواره در طی هزاران هزار سال تاریخ تمدن انسانی فقط تکرار کرده و عملاً هیچ وقت فساد از بین نرفته. حالا مثلا اگر برزیل، کشوری که خب ایران هم رابطه خوبی باش داره، نمیدونم مثلا در سواحلش و در کنار دریاش نمیدونم زنانش و مردانش با اون شکل با لباسهای شنا حاضر میشن، در فرهنگ ما ایرانیان نوعی فساد تلقی میشه، خب مسلما برای اونها فساد نیست. یا مثلا در هلند اگر نمیدونم اون فاحشه خونه های ویترینی وجود داره که پشت شیشه زنان نیمه برهنه وای میسن و در تقاضای مشتری هستند، خب اون برای اونها فساد تلقی نمیشه و برای ما فساد تلقی میشه. به همون نسبت هم در جوامع ما فسادهای وجود داره که اونها رو به عنوان فساد تلقی میکنن و ما اصلا این خیالمون نیست که این مثلا میتونه در ساختار فرهنگی اونها فساد تلقی بشه. نمیدونم از پارتی بازی و خدعه و فریب و کلک و قربون صدقه رفتن های دروغینی که به هزار چیز قسم میخوره و در قسم خوری به دین، به پیغمبر، به خدا، به فرزندان عملا زندگی دیگری رو نابود میکنه و مال و اموالش میدزده. نمیدونم اون معاملات زیرمیزی، پولشویی، فسادهای فحشا در شکل‌های پنهانیش و آشکارش و مواد مخدر، حالا چه شراب باشه، چه قلیون باشه، چه سیگار باشه، چه حشیش باشه، چه نمیدونم تریاک باشه، چه هروئین باشه و حتی
موسیقی باشه که بتونه یکی رو نعشه بکنه و از خود بی خودش بکنه. مگر جوامع مختلف از موسیقی در جنگ هاشون استفاده نمی کنن؟ مگر جوامع مختلف از ضربان طبل و آهنگ سرنا و شیپور برای آماده شدن در کشتن و کشته شدن و کشتار استفاده نمی کنن؟ پس فساد جنبه های بسیار متفاوتی داره و میتونه در بعضی جوامع یک امری حتی مقدس شمرده بشه و در جوامع دیگه کاملا محکوم بشه و به عنوان نابود کننده همون جامعه تلقی بشه. حالا پرسش اینه که چرا فحشا هرگز نمیتونه نابود بشه؟ چرا مثلا این مواد تخدیرزا هرگز نمیتونن در جوامع حذف بشن؟ چرا این پارتی بازی و رفیق بازی و رشوه، نمیدونم این طمع، حسادت، حسود بودن، تنفر و این تشنگی بی حد و حصر برای قدرت، برای کنترل، برای اختیار تام، برای تصاحب، برای مالکیت و اون سلطه بیچون و چرا، میگه اینا همه فساد نیستن؟ چرا اینا از بین نمیرن؟ میگه خود اصل قدرت فساد نیست. چرا ما همیشه به دنبال قدرتیم در زیر عناوین گوناگون، حتی در زیر عناوین مقدسترین شاعر مذهبی؟ چرا هیچ پیامبر و هیچ دین و هیچ مذهبی و هیچ خدایی مهم نیست که چی میخواد باشه، تک خدایی باشه، صد خدایی باشه، مسیحیت باشه شاخه‌های متفاوتش باشه، یهودیت با شاخه‌های متفاوتش باشه، اسلام با ده‌ها شاخه متفاوتش باشه، برهمایی باشه، هندو باشه، بودایی باشه، شینتو باشه، هر دینی، هر خدایی، چرا اینها نمیتونن فساد رو از بین ببرن؟ چرا فساد همینطور که در غرب، در آمریکا، در انگلیس، فرانسه، آلمان وجود داره، چرا مثلا در کشورهای اروپای شرقی، در روسیه تزاری، در روسیه فعلی، در شوروی سابق، در همین کشورهای خلیج فارس، در کشورهای خاورمیانه، در ایران خودمون، در چین و شرق دور، در ژاپن و کره، چرا اینا از بین نمیرن؟ چرا هر چقدر هم که کنترل بشن، باز همون کنترل، همون سیستمی که میخواد فساد رو از بین ببره، خودش به یک فساد جدیدتر و پرتنوع‌تری تبدیل میشه؟ آیا این که واقعا باید فساد رو از بین برد، آیا این یک معقوله درستیه؟ آیا این که چگونه میشه فساد رو از بین برد یک پرسشیه که واقعا حقیقت داره؟ و آیا نباید این شک به وجود بیاد که انسانیت در همه ساختارهای واقعیت زایی خودش، در همه باورها و اعتقادات خودش و در همه فرهنگی که میسازه که بتونه به همون انسانیت هویت زای خودش تداوم بده، آیا این ضرورتی و لازمه‌ای و اجتناب ناپذیری در خود معقوله فساد ایجاد نمیکنه؟ آیا همینطور که ما همواره به دنبال نمیدونم امر به معروف و نهی از منکر هستیم، همواره به دنبال نمیدونم انسان خوب بودن هستیم، کردار نیک هستیم، پندار نیک هستیم، گفتار نیک هستیم، آیا نباید این پرسش در ذهن ما شکل بگیره که همه اینها میتونن خودشون فسادزا باشن؟ آیا این که ما میخواهیم از حسودی رها بشیم، از تنفر رها بشیم، از طمع و از قدرت و از مالکیت رها بشیم، این که میخواهیم بخشنده باشیم، این که میخواهیم در محبت و مهربانی همواره به شخصیت سازی برسیم،
آیا این تقاضاها خودشون ریشه در فساد ندارند؟ اگر اینها فسادزا نیستند، پس چرا عملاً نمیتونن فساد رو از بین ببرن؟ چرا هزاران هزار سال پند و اندرز، نصیحت و این همه تمثیل ها، مثال ها در اینکه چگونه میشه به یک واحه بهشتی رسید، ما را هرگز به اون واحه بهشتی نمیرسونه؟ چرا ما باید همیشه منتظر این باشیم که یک کسی و یا یک چیزی در آینده نامعلوم ظهور خواهد کرد و ما را نجات خواهد داد؟ و اگر این ایده نجات که کسی باید برگرده و ما را نجات بده در زمانی خلق میشه نامعلوم و در مکانی خلق میشه نامعلوم، آیا خود این تقاضا، آیا خود این امید و آیا خود این آرزو در برگشت اون نجات دهنده موعود، حالا هر چیزی که میخواد باشه، هر دینی، هر مذهبی که میخواد باشه، آیا این خودش عملاً و اصالتاً و بنیاناً فساد نیست؟ آیا آرزوها و امیدها در فساد ساخته نمیشوند؟ و اینکه چرا باید فحشا باشه؟ چرا باید مواد مخدر وجود داشته باشه؟ چه چیزی است که فحشا را تقاضا میکنه؟ چه چیزی است که مواد مخدر رو تقاضا میکنه؟ چه چیزی است که این قدرت مطلقه رو تقاضا میکنه؟ آیا اونها بخشی تفکیک ناپذیر از کلیت آن چیزی که ما انسانیت مینامیم نیستند؟ به طور حد هستند. چرا راه دور بریم؟ چرا به همین تاریخ کشور خودمون نگاه نمی کنیم؟ چرا به تاریخ پادشاهان خودمون نگاه نمی کنیم؟ به تاریخ حرکت قدرت، حرکت تملک و سلطه و اون حرکت کنترل در ساختارهای سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و نظامی خودمون نگاه نمی کنیم؟ چرا در چارچوب خانوادگی خودمون نگاه نمی کنیم؟ چرا در این رابطه های اقوامیت و دوستی و آشنایی نگاه نمی کنیم؟ آیا ما در فساد حرکت نمی کنیم؟ آیا ما در فساد شکل نمی گیریم؟ چگونه هست که مثلا پادشاهان ایرانی با تمام ادعاها و ادعاهایی که در رابطه با حفظ و شکوفایی هویت ایرانی می کردن، چگونه هست که مثلا اینا به راحتی پادشاه فرزندان خودش رو میکشت یا کورشون میکرد یا خفهشون میکرد یا زندانشون میکرد یا سرهاشون رو از تنشون جدا میکرد؟ چگونه هست که فرزندانشون پدران خودشون رو میکشتن؟ چگونه هست که مادران دختران و فرزندان خودشون رو به نیستی میکشیدن؟ چگونه هست که همسران به دنبال نابودی شوهران خودشون نبودن؟ آیا مگر اینها در فرهنگ و اصول پند و اندرز امر به معروف و نهی از منکر ایرانی بزرگ نشده بودند؟ مگر اینا در تمامی اون پاکترین اندیشه های شاعران و نویسندگان ایرانی در اون میانه این اندیشه های به اصطلاح والا بزرگ نشده بودند؟ میگر ما در فرهنگمون اون عرفان رو نداریم؟ میگر ما زهد رو نداریم؟ میگر ما این همه شعرهای حماسی و ایران دوستانه و انسان دوستانه و اینکه چگونه در برابری و عدالت با همدیگر زندگی کنیم نداریم؟ پس چرا عملا ممکن نیست؟ چرا عملا اجرا نمی شود؟ به طور حد جواب در این است که اون ماهیتی که ما در اون در جستجوی رهایی و آزادی از فساد هستیم، اون جستجو و اون روش‌های رهایی و آزادی و اون امیدها و آرزوهای رسیدن به سرمنزل مقصود، اینها همه خود ماهیتی از فساد دارند. و بعد پرسش این می شود خب
اگر انسانیت ماهیتاً خودش یک فساد هست، آیا اگر هیچ راهی نیست که از این انسانیت رها شد، اگر واقعیت ما در زمان و مکانی ساخته می شود که ضرورت بقای ما را در همین فسادهای واقعیت زای ما به وجود می آورد، آیا اگر هیچ راهی وجود ندارد پس اون موقع چه کار باید کرد؟ این پرسش پیش می آید که چه باید کرد؟ اگر فساد امریز جاودانی، اگر فساد امریز که در تک تک سلولهای هویت‌زای کسی به نام من و تو حرکت میکنه و اصولا حتی خود مذهب ما به این مسئله کاملا اشراف داره که اصلا کلمه‌ای به نام من خود شیطان است. اگر شیطان نمیتواند نابود شود، اگر خدا این قدرت رو در خودش نداره، خدای بخشنده و مهربان که همه قدرت‌های موجود از قدرت لایزالی اون نشأت میگیره، اگر این خدا نمیتوانه شیطان رو نابود کنه، پس شیطان بخشی از ساختار خداست. پس خدا به شیطان احتیاج داره، همینطور که انسانیت بخشی جدا ناپذیر و تفکیک ناپذیر از فساد هستش. پس اگر شیطان فساد هست، شیطان عامل اساسی و بنیادی فساد هست و شیطان همواره چه در اسم اهریمن، چه در اسم نمیدونم دیول، چه در اسم شیطان و هر چیز دیگه‌ای وجود داره. خب پس این نشون میده که فساد هم همونه، فساد هم با همون اندازه قدرت داره. ولی آیا در مقابل فساد امری متضاد که در جهت نابودیش باشه وجود داره؟ آیا خدا میتواند شیطان را نابود کند؟ آیا اینکه ما هر روز به درگاه خدا بالا و پایین برویم که ما را از شیطان حفاظت بکنه، آیا واقعا این حفاظت شدن از شیطان به نابودی شیطان منتهی میشه؟ نمیشه. این یک مرهمه. عین مواد مخدر، این یک مرهمه. عین اون فحشا یک مرهمه. این درد رو، این بیماری رو از بین نمیبره. اگر ما فساد رو بیماری بپنداریم، این بیماری لاعلاجه. و اما مسئله اینجا اینه که این بیماری شاید نباشه، شاید این واقعا اون حقیقت وجودی انسانیت باشه. و اگر این حقیقت وجودی انسانیته، اگر شیطان یک امریز ابدی و فساد یک امریز جاودانی، باز به همون سوال برمیگردیم. خب حال چه باید کرد؟ شما با حسادت چه کار میکنی؟ شما با طمع چه کار میکنی؟ شما با این حسودی چه کار میکنی؟ هیچی. در وجودت حرکت میکنه. این قدرت و این زور و این قلدری در وجودت حرکت میکنه. چرا ما باید همیشه خیریه بدیم؟ چرا ما همیشه باید نذر بکنیم؟ چرا ما باید بپنداریم که داریم به افراد فقیر و ناتوان کمک میکنیم؟ آیا در این قرنی که ما هستیم، در قرن تکنولوژی، اینترنت، که اخبار و تصویرها در لحظه ها در اختیار ما قرار میگیرند، چطوریه که ما در مقابل مثلا کشتار مردم فلسطین که هر روزی صدها نفر ازشون به خاطر رسیدن به غذا کشتار میکنن و اونها رو قتل عام میکنن، چرا کسی رو نمیگزه؟ چرا هیچ سلولی در وجود ما که نشانه از انسان دوستی و نشانه از این باشه که ما همه در آفرینش یک گوهر هستیم و اجزایی هستیم که نمیتونیم از هم جدا باشیم، چرا هیچ حرکتی رو به وجود نمیاره؟ ما که هیچی، دنیا که هیچی. چرا از اون کشورهای عربی، اونهایی که خودشون رو با عربهایی که خودشون رو با فلسطینیان تقریبا در یک هویت قرار میدن، اونها خودشون رو عرب میدونن، چرا اونها ککشون نمیگزه؟ چرا هیچ کار نمیکنن؟ چرا مثلا عربهای مصر هیچ کاری نمیکنن؟
چرا عربهای اردن، عربهای سوریه، حتی عربهای عراق، عربستان، چرا اینا هیچ کاری نمیکنن؟ این نشون میده که فساد امریز نهادینه. این نیست که ما واقعا در آفرینش یک گوهر باشیم، نیستیم. این یک حقیقت واقعیت وجودیه. تا حرکتی در قدرت، تا منفعتی در قدرت، تا منفعتی در مالکیت، تا منفعتی در کنترل و سلطه وجود نداشته باشه، عملا هیچ گونه عکس العملی در حیطه فکر، در خلق و پیدایش و زایش انسانیت به وجود نمیاد. پس چه باید کرد؟ یک سوال بسیار احمقانه است. چگونه می شود اینها را از بین برد وقتی که اینها اساس و بنیان واقعیت‌زایی ما هستند؟ چرا مثلا در همین حکومت جمهوری اسلامی خودمون، چرا در ظرف 40 و اندی سال، نمیدونم 45 46 47 سال، تقریبا نیم قرن، همه میخوان با فساد مبارزه کنن؟ حکومت اسلامی نمیتونه فساد رو از بین ببره. چرا این همه فاسد، نفوذی، جاسوس، این همه نمیدونم پولشو، حقه‌باز، محتکر در جامعه ما وجود داره که ظاهری بس با خدا دارن؟ چرا با خدا بودن نمیتونه فساد رو از بین ببره؟ چرا تو میتونی با خدا باشی، مورد قبول یک ملت باشی، اما در آن واحد خود مفسد فی الارض باشی و هیچ کس تو رو در اون فاسد بودن محکوم نکنه و چه بسا ستایش بکنه؟ چرا باید بتونه فساد در چنین باوری، در چنین باورهای اعتقادی، سیاسی، اقتصادی، فرهنگی حرکت بکنه؟ نه تنها زاییده بشه، بلکه رشد و نمو بکنه و هر روز به استحکام خودش بپردازه. چرا ما نمیتونیم با فساد یک بار و برای همیشه برخوردی داشته باشیم که اون رو از بین ببریم؟ جوابش بسیار ساده است. برای اینکه خود ما در فساد ساخته شده ایم. اینکه تک تک ما در همه روابطی که ما میشناسیم و در اون روابط به کسی به نام خودمون برمیگردیم و میگوییم این من هستم که وارد رابطه شده هم، این من هستم که بخشنده هستم، این من هستم که حق هستم، این من هستم که دوست دارم و این من هستم که مهربان هستم و این من هستم که دارم خودم رو فدا میکنم و این من هستم که نمیدونم دارم از خودگذشتگی میکنم. اینها همه در فساد ساخته میشه. این فداکاری، این از خودگذشتگی، این بخشندگی، این نذر و خیریه دادن، این نمیدونم مهربان نشان دادن، همه اینا عناصر فسادزا هستند. پس اگر فساد حقیقت وجودی من و تو و همه مردمان این تمدن‌های انسانی در کره خاکی هستند، اون موقع ما باید چگونه در رابطه قرار بگیریم؟ اون موقع ما باید چگونه با شناخت واقعی از ماهیت همدیگر وارد اون تعامل‌های معقولی بشویم که بتونیم به منفعت‌های حداقلی بقا و ادامه حیات بپردازیم؟ این سوالی است که جوابش به هیچ وجه به چه باید کرد نخواهد رسید. این سوالی است که باید همین لحظه، در همین لحظه حیات، در همین لحظه نفس کشیدن عمل بکنه، اگر که حقیقتاً به اون چیزی که ماهیت وجودی ما هست کاملا و آشکار نه تنها پی برده باشه، بلکه عملا بدون خودش از اون هم ساخته شده. اینکه فساد امریز جاودانی و ابدی، اینکه فساد نه یک فساد بلکه حقیقت انسانیته، اینکه فساد، کلمه فساد در همه بازفهمیش، در همه باز تعریفیش و در همه معنیزاییش صرفاً یک خودفریبی بیش نیست. هیچ فسادی در همه این تعریف ها، در همه این معنی ها و در همه
این بازفهمی ها نه وجود داره و نه حقیقت داره. فساد عینیت انسانیت در اون چیزی است که من و تو در اون خلق میشویم، در اون زندگی میکنیم و در نهایت در اون هم میمیریم.